سه تا از خفن‌ترین جزئیات رد ردمشن 2 بریم با هم ببینیمش. آقا اولی که به نظر من خیلی باحال و جذابه و نظر شما رو راجع به گیم تغییر میده اینه که توی آب و هوا خیلی کار شده. اگه برید توی جاهایی که رعد و برق زده به درخت‌ها اونجا برید وایسید رعد و برق هم شما میذارن تو هم پودر میشی. چقدر خفنه. دومی اگه بری سراغ گوز و به اونها شلیک بکنی وقتی که بری پوستشو بکنی میبینی که جای گلولت روی بدنشون مونده. وقتی با تیر کمون بزنی به صخره قاطعتا اون نمیخوره به سنگه، هم وقتی که میخوره خیلی طبیعی داره روی صخره غلط میخوره و همینجوری داره از صخره میافته پایین و صدا هم داره. آقا من چی بگم دیگه، حقش نیست این گیم اسکار گرفته. اسکار که گرفته، حقشه یا نه؟ تو کامنت بهم بگید.